چنل خودتون خوش اومدین. تو این ویدیو میخوام بهتون بگم اگه قراره واسه عید برید سفر چه کارایی انجام بدین که همه چی بدون نگرانی و استرس و اینجور چیزا پیش بره. یعنی با خیال راحت جز به جز بهتون میگم چیکار کنید، چجوری برنامه‌ریزی کنید، چجوری وسیله هاتون رو جمع کنید که یه سفر خفن و به یاد موندنی داشته باشین. بعد که رفتین سفر بگین پانی دمت گرم، همه چی رو برنامه پیش رفت. البته توی ویدیوهای بعدی هم بهتون قراره بگم که چجوری خوش سفر باشیم، چجوری با آدمای خوش سفر کنیم و اگه اصلا قراره واسه عید خونه نشین باشیم، مهمان باشیم یا میزبان، چجوری برنامه‌ریزی کنیم که خیلی راحت و خوب پیش بره همه چی، واقعا به خودمون خوش بگذره تو این ایام تعطیلات. پس سریع سابسکرایب کنه، زنگوله بغلش رو بزن که ویدیوهای بعدی جا نمونی. اولین کاری که میخوای بکنی ببین اصلا چی میخوای از سفر. قبل از برنامه‌ریزی مقصدتو مشخص کن. ببین مثلا من پانی از جاهای سرد بدم میاد، معمولا هر موقع میخوام برم سفر جاهای گرم لب دریا میرم. خب تو ببین از سرما بدت میاد، از گرما بدت میاد. اگر گرما دوست داری، اگه داخلی میخوای بری سمت جنوب کشور بیا، اگه میخوای بری لب دریا باشه، یکم هواش خنک‌تر باشه، سردتر باشه، شمال کشور برو. اگه از شلوغی خیلی بدت میاد، توی عید شیراز و اصفهان نرو، قلقله است. میدونی باید ببینی دقیقاً چی میخوای از سفر. یه جای دنج میخوای آرامش بگیری یا واقعا میخوای بری بتره کنی یه جای پرهیجان و شلوغ و اینا. خب پس باید برنامه رو مشخص کنی، مقصدت هم مشخص کنی با توجه به روحیت. ببین مهمه که تو واقعا بهت خوش بگذره و بعد از این همه کاری که انجام دادی، بعد از این حجم کارت، یه سفر به یاد موندنی و خفن داشته باشی که قشنگ بری ریلکس کنی و بعدش دوباره بیای زندگی و انو شروع کنی و دوباره هیجانات و کارا و روتینت رو ادامه بدی. پس باید ریلکس کنی، دقت کن با همسرت بشه برنامه‌ریزی کن، ببینی واقعا کجا حالتون رو خوب میکنه. حالا که مقصدت مشخص شد، موقعشه که برنامه‌ریزی دقیق کنی دیگه. ببین واسه این سفر چقدر قراره بمونی، چه مدت قراره بمونی، چه بودجه‌ای داری، اینا رو همه رو مشخص کن. تایمت و تاریخ رفت و برگشت رو مشخص کن. بعضیا میگن برگشت رو ولش کن، حالا بذار ببینیم چی پیش میاد. ولی بچه‌ها الان ایام عید، احتمال داره نتونید بلیط واسه برگشت بگیرید. خب لطفاً قبل از همه چی تاریخ رفت و برگشت رو مشخص کن دیگه. حالا اگه آدم یوهایی هم هستی یک بار بیا زمان بندی کن. بعد ببین اصلا با چی میخوای بری. آیا میخوای با ماشین بری، با هواپیما بری، با کشتی بری، با قطار بری؟ ببین با کدومش میخوای بری. زودتر بلیطتو بگی. بچه هرچی نزدیک به عید میشه بلیطا گرونتر میشه و برعکس. ببین الان کیشیم، خب میخوایم بریم تهران. بلیط کیش به تهران از روزای 23 24 به بعد هر روز ارزونتر میشه تا 2-3 عید دیگه. مثلا به 200 تومن میرسه، به 300 تومن میرسه. خب هر سال این موقع اینجوریه. از اون طرف از تهران بخوای تو این تاریخ بیای 4-5 تومنه گرونه بلیط، 3 تومن، 4 تومن، 5 تومن. خب باز هر روز یه بالانسی داره. یه جایی مثل کیش، از کیش بخوای بری تهران، چون انقدر ورودی مسافر زیاده از این سمت که ما میخوایم بریم، یه عالمه بلیط هست و من اصلا میتونم دقیقه 90 خرید کنم و شاید بلیط دقیقه 90 کیش به تهران ارزون بشه. خب هر جایی یه جوره. بعد مثلا از اون ور 13 و 14 و 15 و 16 از تهران به کیش خیلی ارزونه و برعکسش خیلی گرونه. به خاطر همین تو باید یه مسیر و مقصدی رو انتخاب کنی اگر میخوای کم هزینه بشه برات و تاریخش رو جوری مشخص کنی که با بودجت هم هماهنگ باشه. ببین برای خرید بلیط اپلیکیشناشون رو دانلود کن، مثلا چارتر 118 یا غزال کیش. خب اینا رو وقتی میری تو سایت یه قیمتای دیگه است، ولی توی اپلیکیشناشون قیمتای مناسب دیگه میتونی پیدا کنی. اینم کاری که من همیشه میکنم. خودتون میدونید من بلیط کیش به تهران با 200 تومنم اومدم، در صورتی که روتینش 3 خورده ایه. خب اگه میخوای با قطار بری جلوتر بلیتش رو اوکی کن. تمام این نکاتی که گفتم و دقت کن. مثلا من الان اگر چون ما مقصدمون اینه که بخوایم بریم شمال کشور دیگه، اگه از اینجا به ساری بگیریم نفر 4 خورده 5 خورده ایه تو همین ایام، ولی از اینجا بریم تهران اوکی تر و راحت تر برامون. اینم از این گفتم بهت بگم. و راجع به اقامتگاه ها، هتل ها یا سویت، هر جایی که میخوای بگیری تحقیق کن راجبش. برو نظراتشون رو بخون. مثلا
اپلیکیشن یا سایت هایی هست مثل جاباما، دونه دونه اقامتگاه هایی که گذاشته رو خب نظرات و مردم نوشتن که آقا جان اینجا سرویس بهداشتش خیلی بد بود، اون میگفت آقا اینجا رخت خوابش خیلی کثیف بود. حتما واسه خودت یه ملافه و بالشت و اینا ببر. بچه‌ها ببینید یه چیزی هستش به اسم شپش. خب شپش شاید تمیزترین افرادی که شما میشناسین هم دچار این بیماری شده باشن. بچه‌ها از مدرسه میگیرن، از مهد کودک میگیرن. تو جاهای گرم و مرطوب هم بیشتره، تو کشور اروپایی هم زیاده، فکر نکنید فقط مال کشور ماه. و شما حتما هر جای این کره خاکی که میری بالشت تو ملافت رو با خودت ببر. اینا چون با شستشون نمیرن، با ضد عفونی کننده از بین نمیرن، اینا فقط با اتو و آفتاب از بین میرن. خب با یه سری سمای مخصوص میتونی سم مخصوص رو بگیری. من پارسال پیارسال اومده بودم بهتون نشون دادم توی یک ویدیو، ولی حالت بد میشه، بوی بد داره، یه شب میخوای بخوابی بوی بد داره، پس لطفاً رو بالشتی ببر و ملافه اینقدر جا میگیره چیز خاصی نیست، یا چیز خیلی ظریف ببر. اینو حتما دقت کن. حالا تو قسمت وسایلایی که باید جمع کنی باید میگفتم، ولی این چون خیلی حیاتی بود جلوتر بهت گفتم. نکته دیگه این که آقا اگه میخوای کم هزینه تر بشه سویت بگیر، مثلا با یه خانواده دیگه که دوستاتون با هم اکیپی بشین و تقسیم کنید، هزینه هاتون پایین تر میاد. اگه نه هتل میتونی بگیری و اقامتگاه های مختلف هم هست که مثلا یه جاهایی مثل کاشان، اصفهان، شیراز اقامتگاه خیلی قشنگ داره، یزد، کرمان، اصلا گوگلی قشنگ میری تو اون زمان سنتی و قدیمی و باحال و اینا، اون حس حال خوب به دست میده. اما اگه سویت بگیری چرا واسط کم هزینه تر در میاد؟ اول که میتونی تقسیم کنیم با یکی از خانواده هاتون یا دوستاتون، کسی که باهاش خیلی راحتین، خوش سفره. دومی که میتونین غذا بپزین خودتون. ببین هر وعده بخواید بریم بیرون، حالا درسته هتل بهتون صبحانه میده، ناهار و شام هر وعده بخواید برید بیرون، هر 3 نفرتون یا 2 نفرتون دست کم 1-1.5 پیاده این اگه بخواید غذای خوب بخورین. تازه غذا مونده باشه نباشه، آدم آره دوست داره چند شب از سفرش رو بره رستوران، ولی اینکه اگه بخوای کم هزینه تر بشه و غذای سالم تر بخوری، ترجیحاً خودت درست میکنی. توی جاهایی هم که اقامتگاه هست همه قابلمه و بشقاب و کاسه چنگال اینا هستش. اینم از این که حتما دقت کن و زودتر رزرو کن. بچه واقعا اقامتگاه یا هتل یا سویت گیرتون نمیاد. و یه نکته دیگه این که تو دیوار میزنید یه سری سویت اجاره میدن، جلو براشون پول واریز نکنید. شده که این اتفاق افتاده و خیلی واریز کردن اومدن جا تر بچه نیست. خب اینم دقت کن. حالا من ان شاءالله برای کیش به شما جاهای مطمئن در آینده معرفی میکنم برای اینکه خواستین سویت یا خونه یه جای خوبی بگیرید، جدا از هتل‌ها که خب امنه، ولی برای سویت گرفتن یا خونه گرفتن که بخواید کم هزینه بشه توی کیش، قطعا براتون بعدن، یعنی به زودی هم توی اینستاگرام میذارم هم توی یوتیوب. حالا مثلا فکر کن کیشو انتخاب کردی، اصفهان رو انتخاب کردی، شیراز رو انتخاب کردی، یه لیستی از تمام جاهای جذابی که داره بنویس که وقتی میرسی به اون مقصد دیگه سردرگم نباشی، بگی وای مثلا فلان جا می‌خواستم برم، ای وای تا ظهر خوابیدیم نشد برم. همه رو بنویس و روزبندی کن. مثلا شنبه اینجا و اینجا و اینجا برو، یک شنبه برو فلان جا، سه شنبه مثلا برو بازارشون. میدونی همه اینا رو مشخص کن و بودجت رو مشخص کن، توی کارت بریز و کل اون مبلغت بشه برای سفرت. یعنی نشه که کل موجودی تو خرج بشه، برگردی تا آخر فروردین بمونی، دستت بمونه توی حنا. خب دیدین تو این ویدیو چقدر اصطلاح و نمیدونم ضرب المثل میگم؟ آره اینم قضیه رو هم دقت کن که دیگه خدای نکره اذیت نشی، بودجت همه ریخته بشه توی کارت و دیگه خرج اضافه نکنی، مثلا 5 روزی انقدر خرج کنی. قشنگ مشخص کن، همه چی رو با خانواده صحبت کن، رو ورق بنویس، لیست جایی هم که دوست داری رو بنویس که دیگه حسابی بهت خوش بگذره. حالا میریم سراغ آماده سازی خونمون قبل از سفر که خیلی نکته مهمه. بچه من واقعا میخوام برم سفر، یه 2 روزی درگیرم. ببین یه سری کارا رو باید بکنی. یه سری غذاها توی یخچال مونده که خورده نشده، اونا باید مشخص بشه تکلیفش. اگه غذای پختی زیاده، حالا بدی به سرایداری پک کنی، بدی به کسی که تو خیابون فهم کنی نیاز داره. و ماستی داری، شیری داری اضافه است، همه اینا رو میتونی به کسی بدی چون برگردی تاریخش گذشته. میوه داری، میتونی میوه ها رو بشوری، پک کنی، قشنگ تو ظرفای یک بار مصرف بذارین، ببرین با خودتون و این جلوگیری میکنه اینکه چیزای بد بخوری، بستنی و اینجور داستانا به اینجور چیزا کشیده نشی. اگه آجیلی چیزی واسه خودت درست کردی، تنقلاتی درست کردی، پکش کن. لباس ها رو همه رو بذار
من اکثر مواقعی که میرم سفر لباسایی که برمی‌دارم خیلی زیاده و بعد برای بار دوم، یعنی اول نمیچینم، یه نگاه میکنم بار دوم میذارم یه روز بگذره، میرم نگاه میکنم چیا برداشتم. میگم خب پانی تو الان مثلا 6 روز میخوای بمونی، 9 تا لباس برداشتی. خیلی من لباس ور میدارم. بچه‌ها از روزی که سوگن به دنیا آمد الان 7 سالشه، من هر جا میرفتم اینجا تا 3 تا خیابون اونورتر خونه مامانم اینا یک عالمه بارو چمدون میبردم. حالا من خیلی دارم رو خودم کار میکنم. اگه تونستم روی این قضیه به نتیجه برسم به شما هم اعلام میکنم که کمتر بار جمع کنید. الانم باز بارایی که جمع کردم برای سفر که فردا صبح میخوایم بریم خیلی زیاده، به خاطر همین یه بار بارا رو میذارم کنار، روی میز یه چیزی میذارم، بعد برای بار دوم که میرم چک میکنم کمش میکنم. حداقل تو بار دوم یه تجدید نظری میکنم و یکم قضیه رو شل میکنم. اینم از این. کار بعدی که میکنی شیر و گازها رو ببند. خیلی این قضیه رو دقت کن، حتما گازها بسته باشه. یخچال که توی برق بمونه ولی تلویزیون، مودم، تمام وسایل برقی، سشوار مشوار همه رو در بیار. شیر آبو از بیرون ببند. این اتفاق یه بار بد واسه ما افتاد تو خونه، 2-3 تا خونه قبلیمون، موقع که شمال زندگی میکردیم. شیر آبو حتما ببند. دقت کن ببین اگر ادویه چیزی داری بیرون از یخچال، همه رو بذار تو یخچال. حالا تو بعضی شهرها این داستان خیلی هست، یه سری وسیله ها داری مثلا حبوبات داری اینا درش باز مونده، اینا رو چک کن همه رو. خب هر چیزی که فهم کنید بذار یه دقیقه تو یخچال. اومدید بذار همه رو توی سبد بذار تو یخچال، اومدی یه دقیقه درش میاری و میذاری سر جاش. بهتر از اینکه بیای ببینی همشون جونه ور گذاشته، چون هوایی هم رد و بدل نمیشه تو خونه تو داستانه. خیلی‌ها بچه‌ها میرن سفر با کولر روشن، من نمیدونم واقعا چه جوریه داستان، جا میذارن. تمام وسایل تو شما باید روی ورق بنویسی و دونه دونه بذاری و خط بزنی. لحظه آخر که داری میری بیرون تمام وسیله‌هات خط خورده باشه که همه چی تو برده باشی. سشوار، شونه، برس، لوازم شخصی، شارژرها. بچه‌ها برای اینکه تو سفر اگر با تعداد زیادی افراد قراره برید، حتما رو شارژراتون یه لیبلی، یه علامت، یه چیزی بزنید. من رو یک نقطه لاک قرمز رو تمام شارژرام و سیماش زدم، چون این کلگی شارژر از سیما جدا میشه. خب رو هندزفری بزنید که کلک کنده شه. اکثر مواقع یا شارژر طرف رو برمیداریم میاریم یا طرف شارژر ما رو میبره و مکافات میشه واسم. اگه فکر میکنی که کار داری با لپتاپ تو ببر، یعنی بی خود اسیر نشی. چیزهایی که لازم داری رو ببر. 10 تا کتاب با خودت نبر. میری اونجا ریلکس کنی، قرار نیست که مثلا 10 تا کتاب بخونی. خب اگه واقعا میبینی قرار حوصله‌ات سر بره، آره یه کتاب ببر، ولی این تایمو دیگه اختصاص بده به تفریحت. سراغ کار و مطالعه و اینا زیاد نباش. بذار پرقدرت، پر انرژی با هم برگردیم. بعد اون موقع بهتون میگم که چجوری دوباره یه روتین خفن و باحال واسه سال جدید با هم بسازیم. اگه یه فامیلی داری که خیلی مورد اطمینانته، میتونی یه کلید بهش بدی. حالا گل داری، بگید 2-3 روز یه بار بیاد سر بزنه، چک کنه، بهتون خبر بده و خیالتون راحت بشه از این بابت. تنقلات و خوراکی هم که بهتون گفتم، هر چیزی که فکر میکنید لازمتونه ور دارید، پک کنید با خودتون ببرید. ترجیحاً با ظرفای یه بار مصرف که دیگه بندازید بره، بی خود فضا نگیره ازتون. اگه مسیر طولانیه، شما معده‌های حساس دارید و میخواید غذاهای سالم بخورید، یه ساندویچ سبک واسه خودتون درست کنید، با خودتون ببرید که مجبور نشید غذاهای بیرون رو بخورید. حالا بهتون بگم چه وسیله‌هایی رو باید جمع کنید. اول بریم سراغ وسایل بهداشتی، مثل کرما، یعنی روتین پوستت، هر چیزی که هست، مسواک، شامپوی مخصوص اگه داری، مسواک، خمیر دندون، دستمال مرطوب، هر چیزی که وسایل شخصی تر رو وردار. و از همه مهمتر داروها بچه‌ها، داروی سردرد، داروی ضد تهوع. من همیشه مسافرت میرم استامیلفون، سرماخوردگی، کلدسا و اینجور چیزا با خودم میبرم که خدای نکرده یکم بچه تب کرد، خودمون تب کردیم، سریع یه دونه بخوریم تا بتونیم به دکتر خودمون رو برسیم. خب بریم سراغ مدارک و پول و اینجور چیزا. یه کیف مدارک وردار، کارت ملیاتون، شناسنامه‌هاتون اگر نیاز هست. پولتون رو توی کارت بریزید، ولی حتما 1-2 تا کارت یدک داشته باشین. یه وقتی یه کارتی نمیکشه، میسوزه، داستان میشه. و حتما یک مقدار پول نقد قبل از اینی که شما بخواید شروع به سفر بکنید، قبل از اینی که عید بشه، باید پول نقد رو بگیرید از بانک، چون معمولا دیدیم بانک‌ها پول نقد ندارن. حتما پول نقد همراه داشته باش. میدونم الان یه حرف خیلی عجیبیه واسه این تاریخی که دارم میگم، ولی همیشه پول نقد داشته باش تو کیفت. بلیطاتون و آدرس محل اقامتگاهتون با شمارش، همه اینها رو داشته باش. لباسایی هم که انتخاب میکنی بر حسب آب و هوا باشه. مثلا ما که الان جای گرم بخوایم بریم جای سرد، خب دیگه
شومیز نخی زیاد برای من کاربرد نداره. خب شلوار نخی برای من کاربرد نداره، تیشرت و اینا زیاد برای من کاربرد نداره. ولی میرم روی لباسای گرم، مثلا یه همچین لباسایی بیشتر اونجا استفاده میشه. خب شما ببین رو به کدوم برمیری، اون لباسا رو وردار، دمپایی حتما وردار، صندل اگه به سمت شمال و اینا میری حتما نیازت میشه، کتونی وردار، یا کفش حالا یکم رسمی تر وردار اگه جایی داری میری که قرار مهمونی هم بری، یک دست لباس مهمونی وردار اگر توی شهری هستی که فامیل و اینا داری، و کلاه، عینک، حتما تو ماشین دستمال مرطوب بذار، خیلی به کارت میاد. وسایل شخصی و کاربردیت مثل شارژرت، هندز فریت، هدفون، اگه موزیک گوش میدی بخوای ریلکس کنی، پاور بانک هم لازمت میشه، حوله، عطر، اسپری، بادی اسپلش و هر چیزی که فکر میکنی خیلی بهش نیازمندی و لازمت میشه رو بذار کنار خودت. خب قبل از اینکه حرکت کنی، با توجه به اینکه گفتم یکی دو روز قبل از حرکت همه اینا رو روی ورق بنویسید، حالا باید دونه دونه چک کنید. یعنی یه روز قبل از حرکت شما باید چمدونتون رو بچینید و دونه دونه چک کنید و دوباره روز حرکت لیستتو نگاه کن، اگه چیزی قرار اضافه بشه بهش اضافه کن و لطفاً هم شب قبلش زود بخواب که دیگه سر حال باشی، نذار دقیقه 90 چمدونتو بچین. حالا برای روز حرکت شما حتما گوشیاتون رو باید شارژ کنید، هدفون اگه داری شارژ بکن، هر چیزی که مهمه، یعنی هر چیز شارژ کردنی که داری بذار. اگه با ماشینت داری میری حتما یه موزیک خوبی، یه سلکشن خوبی واسه خودت اوکی کن، حالا گوشی رو وصل میکنی، فلش میزنی، هر کاری که میکنی خب یه موزیک خوب و باحالی داشته باش که 10 تا دونه هم نباشه، حداقل 50 60 تا باشه که خسته نشی. موزیکای متنوع با سبکای متنوع حتما بذار که از مسیر لذت ببری. بچه‌ها برای خونه حتما کلیدا رو چک کنید. خب یعنی یه سری بودن که رفتن بیرون کلید جا گذاشتن، اصلا اینجور داست. حتما 2 تا کلید داشته باشید، با خودتون بیارید و تو همون کیف مدارک بذارید کلیداتونو. حالا یه سری نکات بهتون میخوام بگم که اگر با ماشین شخصیتون میخواین سفر بکنید اونا رو رعایت کنید. اولش چک کردن ماشین قبل از سفر. روغن موتور، ترمز، آب رادیاتور و باد لاستیکا رو چک کنید. قبل از سفر شما یه سرویس فنی ماشین رو ببرید که همه چیز چک بشه و حتما هم لطفاً دوباره تاکید می‌کنم کارواش ببرید ماشین رو، بیرون و تو و همه چیز شسته بشه. توی ماشین حتما جعبه ابزار، زنجیر چرخ اگه مسیر کوهستانی و برفی امکان داره باشه. البته بچه‌ها هوا قابل پیش بینی نیست، شما زنجیر چرخ با خودتون ببرید اگه تو مسیرهای اینجوری می‌خواید برید. چراغ قوه هم با خودتون داشته باشین. توی ماشینم حتما آب داشته باشین. یه پتوی سبک اگه بچه داری، یک دونه بالشت و یکم خوراکی همیشه داشته باش. مثلا شده بود ما تو جاده چالوس مونده بودیم، مسیر قفل شده بود و هیچی برای خوردن نداشت دیگه، یه جایی هم بود که اصلا هیچ رستورانی هیچی نبود. خب واسه همین همیشه آدم باید یک مقداری بیش از حد نرمال خوراکی داشته باشه، مخصوصا اگه بچه کوچیک داری که اسیر نشی. حالا برای برنامه‌ریزی مسیر بهتون بگم که از قبل مسیر رو کنید و اپلیکیشن هایی مثل ویز و اینجور چیزا که مسیر یابن رو شما داشته باشی. اگه با فیلتر شکن باز میشه که قطعا فیلتر شکن خوب بگیر، یه سری جاها آنتن میره و مسیر اشتباه به شما میده وقتی فیلتر شکنت قطع میشه. یا اصلا از اپلیکیشن هایی استفاده کن که راحت تره، یعنی چیزی که روتینت باشه استفاده کرده باشی و خیالت راحت باشه. یه لیستی از پمپ بنزینا داشته باش، بدون بنزین نمونی. قبل از سفر حتما بنزین بزن، حتما قبل اینکه تو جاده بیفتی، و بازم آمار پمپ بنزینا رو داشته باش. خب امیدوارم که سفر خیلی خوبی داشته باشی. حالا که تا اینجای ویدیو همراه من بودی به من بگو که کجا قراره بری. خیلی دوست دارم بدونم مقصدتون کجاست، تو کامنت ها برای من بذارید و بگید که این ویدیو چقدر به دردتون خورد. خیلی دوستتون دارم، مرسی که همراه منین. بای.